گاهی زندگی فقط چند ساعت بهت فرصت میده تا جلوی یک اتفاق جبران ناپذیر رو بگیری. سکته مغزی از همون اتفاق هاست. اتفاقی که میتونه حرف زدن، راه رفتن و یا حتی خاطرات یک آدم رو برای همیشه بگیره. واقعیت اینه که مغز خیلی بیرحم با زمان رفتار میکنه. هر دقیقه تأخیر یعنی مرگ میلیون ها سلول عصبی. تقریباً در هر دقیقه سکته مغزی حدود 2 میلیون نورون از بین میرن و وقتی از بین رفتن دیگه بر نمیگردن. اما خبر خوب اینه که هنوز امید هست. ما یه فرصت نجات داریم. بهش میگم پنجره طلایی. پنجره طلایی همون چند ساعت اول بعد از شروع سکته است که پزشکان میتونن جلوی آسیب‌های جدی مغز رو بگیرن و حتی شرایط رو برگردونن. اما یه نکته خیلی مهم وجود داره. برای اینکه بیمارستان بتونه معجزه کنه شما باید از خونه درست عمل کنید. پس الان خیلی ساده و واضح میخوام بهت بگم علائم سکته چیه و وقتی دیدیش دقیقاً باید چی کار کنی. بیشتر سکته های مغزی به خاطر بسته شدن رگ های مغزه. یه لخته کوچیک میره و جلوی جریان خون رو میگیره. اکسیژن قطع میشه و سلول های مغز شروع میکنن به مردن. نوع دیگه ای هم هست که به خاطر خونریزی مغزیه و درمانش کاملا فرق میکنه. به همین دلیله که تشخیص سریع حیاتی ترین بخش نجاته. حالا علائم مهم رو با هم مرور کنیم. خیلی ساده است. صورت. به صورت فرد نگاه کن. لازمه که فرد بخنده. اگه یک طرف صورت افتاده و یا نامتقارنه تا خلافش ثابت نشه سکته است. چشم ها. تاری ناگهانی دید. دوبینی یا از دست دادن دید یک چشم. همه میتونن علامت سکته باشن. حرف زدن. یک سوال خیلی ساده ازش بپرس. مثلا امروز چه روزیه؟ اگه جوابها نامفهوم، بریده و یا عجیب بودن، این خطرناکه. ضعف ناگهانی. شخص بخواد هر دو تا دستش رو بالا بیاره. اما اگه یکی از دستاش افتاد و یا نتونست نگه داره، این یعنی اورژانس واقعی. حتی اگه این علائم فقط چند دقیقه طول کشید و بعد برطرف شد، باز هم نباید بیخیال شد. این میتونه هشدار قبل از سکته اصلی باشه. یک هشدار اشتباه خیلی بهتر از نادیده گرفتن یک سکته واقعیه. اگر این علائم رو دیدی، بدون معطلی اورژانس رو خبر کن. خودتون با ماشین نبرید. اگر آمبولانس در دسترسه، بهتره باهاش تماس بگیرید. چون تیم اورژانس قبل از رسیدن بیمارستان رو آماده میکنن و زمان طلایی حفظ میشه. اگه تونستی دقیقاً ساعت شروع علائم رو یادداشت کن. این برای پزشکان فوق‌العاده مهمه. چند کار که اصلاً نباید انجام بدی. به بیمار آب یا غذا نده چون ممکنه بلعش مختل شده باشه و آب وارد ریه بشه. خودسرانه فشار خون رو پایین نیار. گاهی بالا بودن فشار تلاش بدن برای نجات مغزه. سوزن زدن به انگشت‌ها یک شایعه خطرناکه که هیچ پایه علمی نداره و فقط وقت رو ازت میگیره. برگردیم به پنجره طلایی. در بعضی سکته‌ها دارویی وجود داره که میتونه لخته خون رو حل کنه، اما فقط در چند ساعت اول امنه. اگر دیر برسید این فرصت از دست میره. گاهی هم پزشکان با روش‌های پیشرفته لخته رو مستقیم از رگ مغز خارج میکنن و شانس بهبود خیلی بالا میره. و یک حرف خیلی مهم در پایان. بهترین سکته مغزی اونیه که اصلا اتفاق نیفته. بیشتر سکته ها قابل پیشگیری هستن و با چند عادت ساده میشه جلوی اونها رو گرفت. کنترل فشار خون، مراقبت از قلب و کمی حرکت روزانه، حتی روزی 20 دقیقه ورزش. ورزش یک داروی چندکاره رایگان برای مغز و قلب و حال خوب شماست. پس اگر صورت کج، تاری دید ناگهانی، حرف زدن عجیب، ضعف سریع دیدی، شک نکن، اورژانس رو خبر کن. این تصمیم ساده میتونه جون تو و یا عزیزترین آدم زندگیت رو نجات بده. اگر این ویدیو برات مفید بود، لطفاً با عزیزانت به اشتراک بذار و توی کامنت ها بنویس دوست داری ویدیوی بعدی درباره چی باشه. شاد و سالم باشی.